سلام عرض کنم خدمتتون. با جلسه 35 از آموزش رویت معماری در خدمتتون هستم. قراره توی این جلسه بهتون یاد بدم چطوری از آبجکت های void forms توی محیط فامیلی استفاده کنیم و چه کاربردی برای ما داره. ابزارهای پرکاربردی هستند، در حقیقت از فرمز ها کم میشن، کاسته میشن و شکل میدن به فرمز های ما که خواهید دید توی این جلسه. اما قبل از اینکه بخوام سراغ آموزش برم، ازتون خواهشمندم که اگر ما رو در یوتیوب تماشا میفرمایید حتما کانال رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید و اگر ما رو در آپارات تماشا میکنید حتما کانال رو دنبال کنید و ویدیو رو لایک بفرمایید تا حامی ما در ادامه این مسیر و ضبط این آموزش ها باشید. خب طبق روال معمول من ابتداً وارد پاورپوینت هم میشم. دوره آموزش رویت معماری جلسه 35 آموزش آبجکت های void forms. خب من اول توضیح در مورد آبجکت های void forms هم اینجا بهتون بدم. آبجکت های void extrusion، void blend، void revolve، void sweep و void sweep blend آبجکت هایی هستند که همون توی فرمز هم داشتیم و اینها void forms هستند، یعنی از فرمز های ما کم میشن، خالی هستند. یه توضیح مختصری در مورد اینها بهتون دادم همینجا. حالا تو نرم افزارم خواهید دید کسر شدن از اشکال ترسیم شده توسط void forms، یک بخش کم شده از conjecture توسط void revolve. با void revolve براتون یک گچبری رو در میارم که ببینید. اگه یه شکلی ترسیم کردیم میخواستیم void باشه و اشتباه هم دو تا شکل داریم، یک شکلی رو من سالید میکشم و voidش کنم یا یک void سالیدش کنم. من میخوام از یک شکل دیگه یک شکلی رو که سالید بوده void کردم رو کسر کنم. اینها رو همه رو باید الان من بهتون توضیح بدم، فقط گیج میشید و باید توی نرم افزار ببینید که اینا رو همه رو با هم خواهیم دید. بریم سراغ نرم افزارمون. خب این دیوار من در جلسات گذشته ترسیم کرده بودم. شما فرض کنید من اینجا از ابزار کریت یک اکستروژن، یک مستطیلی رو من اینجا ترسیم میکنم با اکستروژن و این حجمم رو ترسیم میکنم. بعد از اون وارد کریتشم از void forms void extrusion یک شکلی رو به این شکل برای شما ترسیم میکنم، برمیگردم اینو به اینجا وصل میکنم و اتمام قضیه. خب حالا اگه بیایید توی ویو میبینید که اگه بیرون کلیک کنید تحت انتخاب نباشه از شکل شما کسر میشه. اما اگه همین رو انتخاب کنید و ارتفاعش رو کمی کم کنید که از این قطعه کوچیک‌تر بشه ارتفاعش، ببینید به میزانی که با این قطعه تداخل داره از این قطعه کسر میشه و اون شکلی که حالا بهش دارید رو برای شما ایجاد میکنه. اما خب این کلیات void form هاست و حالا میخوایم با هم یه ذره باشون کار کنیم. خب یکی از چیزایی که وجود داره اینه که من اینجا یه دیواری دارم. اگه یادتون باشه ابزاری داشتیم به نام create sweep و من توی سویپ می اومدم از پیک پس یک مسیری رو انتخاب میکردم و تایید میکردم و بعد از اون از قسمت پروفایل اون پروفیلیو که قبلا با هم ایجاد کردیم تو جلسات گذشته رو انتخاب میکردم و به صورتی فلیپش کردم که روی دیوارم ایجاد بشه، اوکی میکردم و این رو برای من میکشید. اما این رو خود در جلسات گذشته آموزش دیدید. الان صحبت ما سر کریت void form و void sweep. همون پیک پس رو انتخاب میکنم، همون مسیر و اوکی میکنم. اما یک تفاوت داره. وقتی که میخوام پروفیل رو براش لود کنم پروفیل دقیقا باید به این شکل به سمت داخل باشه، نمیگرم دیگه بیرون، چون میخوام کم شه از این void forms ها کم میشن. چیزی نیست که اضافه بشه که بیرون بیارم رو سطح دیوار بندازم. این رو من اوکی میکنم. یک گچبری رو داخل کار برای من در آورد. سویپ برای من یه ابزار زد، این برای من یه گچبری رو داخل دیوار در آورد. اما میخوایم در مورد void revolve ها با هم صحبت کنیم. من وارد نمای فرانت هم میشم و از create void forms void revolve رو میارم، این خط صافی رو ترسیم میکنم و همین خط رو یک کپی ازش ایجاد میکنم، انتخابش میکنم و یک کپی از این خط من توی
این فاصله قرار میدم. بعد یک دایره رو مثلا اینجا برای شما من ترسیم میکنم. اینا فقط برای اینکه کاربرد این قضیه رو شما ببینید به این شکل. بعد از این از دستور extend to corner این رو انتخاب میکنم، رو به اینجا extend کنم، این رو هم انتخاب میکنم و این بخشی برعکسش انتخاب میکنم و اینجا رو extend to corner میکنم به این شکل. خب این رو که زدم میام وسط پایین نصف کار بود، پایین کار رو هم درستی کنم، یه دایره دوباره از همینجا ترسیم میکنم به این شکل و اینجا من از دستور extend to corner این رو انتخاب به اینجا extend کنم، این رو هم انتخاب میکنم و این قسمت رو extend to corner میکنم. بعد از اینکه این ترسیم شد انتخابش کنم و با اکسس لاین یک لاینی رو به عنوان آکسم میدم و بعدش تایید کنم. حالا اگه بریم تو محیط سه‌بعدی ببینید دقیقا یک قسم به اندازه‌ای که با اون شکل در حقیقت تداخل داشت اومد و از اون شکل من کسر شد. اما خب من تو نمای فرانت کشیدم، اینو من اول بیارم اینجا edit work plane رو بزنم و یه پیک پلین اوکی کنم و اینجا رو به عنوان پیک نیو بهش من ورک پلینش رو اینجا بذارم. بهتره اینجوری ببینید. خب الان میبینید که به همون میزان فرو رفتگی داخل دیوار ایجاد شده. خب من چیکار کردم؟ فقط قبلش اومدم این رو تو فرانت کشیده بودیم، روی این دیوار باید میکشیدم. من اینو بهتون توضیح بدم که اون کاری که انجام دادم این بوده. در حقیقت ست شما باید میزدید، پیک پلین رو میزدید و اوکی میکنید و محیط کاریتون رو این سطح دیوار قرار میدادید که من این کارا رو خب با بعد از ترسیم هم انجام دادم. شما میتونید قبلش انجام بدید و دیگه این کارا رو نیاز نبود انجام بدید. خب حالا میتونم یک کپی از این ایجاد کنم مثلا این کنارش و حالا مثلا جفت اینا رو میتونم با دستور کپی کنم بیارم. اجازه بدید من با دستور کپی مثلا بیارمشون اینجا. ما دیوارمون هم کپی کردیم، نیازی نبود و فقط قطعات رو میتونید انتخاب کنید به این شکل. بعد کپی کنیم حالا مثلا بذارمشون اینجا به این شکل. حالا ویو رو میزنم ببینید یه همچین گچبری رو شما میتونید با ورد ریوالو در بیارید. اما یه سری آیتم باید بهتون توضیح بدم مثل این آیتم ها. مثلا الان این نشون میده به شما این کم شدنه رو دیگه از این بالا دارید قشنگ میبینید، حالا اونجای خوب متوجه نشید. من این کریت رو میزنم، میام توی اکستروژن یک شکل مستطیلی رو ترسیم میکنم، درسته؟ بعد از اون میام و تو کریت حتی من اول نمای کاریمون رو باید همین رف لول چون نمای کاریمون رو عوض کرده بودیم ست کنیم به رف لول و اوکی کنم بعدش بکشیم. من اینجا اینو میکشم اوکی میکنم. بعد میام اینجا توی کریت یک اکستروژن دیگه ای رو اینجا مثلا میکشم. این دوتا با هم یه تداخلی الان دارن دیگه، این تو تیریدی که متوجه بشه. خب این الان از این که کم نمیشه ولی من میتونم انتخاب کنم یه قسمتی داشته به نام سالید وید. اگه شما اینو وید کنید این الان تبدیل به وید شد ولی از شکل شما کم نمیشه. وقتی بخواین اگر این از اول وید کشیده میشد با وید کشیده میشد و این تداخل داشت هر موقع می آوردیش کم میشد، ولی وقتی سالید کشیدی
بعد آوردی داخل این، بعد تداخل رو ایجاد کردی، این اینجوری کم نمیشه. باید این شکل رو انتخاب کنی، کاتو بزنی، این قطعه رو انتخاب کنی، بعد این قطعه رو. به این شکل برای شما حالت void رو ایجاد کنه و اون کاربرد رو داره. اما اگه اینو بکشی بیرون این شکلی، دیگه اینو نمیتونی انتخابش کنی. مثلا اینو از سالید میکنه، دیگه از بین میره اون سالید و void شدنش. اما تا قبل از اینکه این شکل رو شما بیای کمش کنی از این، من برگم به همون تیکه، ما اینجا voidش کردیم ولی هنوز از این کمش نکرده بودیم. این قابلیت رو داشت که دوباره برگردونی سالیدش کنی. اما اگه زدی و این رو کمش کردی از قطعت، دیگه این قابلیت وجود نداره. یعنی اومدی این کاته هم زدی، تمومه، دیگه نمیتونی حالا میکشیش بیرون بیای سالیدش کنی. این موضوع. بریم اینجا کریه. من یه شکلی رو کشیدم با void extrusion. void form void extrusion. حالا اینجا من شکلی رو کشیدم با void، اینو اوکیش کنم. این یه تداخلی داشت با قطعه. ببین از اول کم میکنه ازش، درست شد؟ از اول ازش کم میکنه. من الان این شکل رو اگه بیارم بیرون به هیچی نمیتونم تبدیلش کنم. ببرمش داخل خودش کم میشه. در واقع یه ویده و به هیچ چیز دیگه قابلیت تبدیل نداره. ولی اگر شما بیا اینجا یه void form اینجا بکشی، اوکیش کنم، این ویده تا زمانی که بیرونه میتونی این ویده رو بگی نه اینو سالید کن. اما اگر اینو همینجا void بود آوردیش اینجا، الان سالیده دیگه. اگه این void بود و آوردیش اینجا، این الان کس نمیشه. چرا؟ چون از اول باید void با تداخل با یه فرمز کشیده بشه. مثل قبل کاتو میزنی شکل قسمتی که باید کم شه. حالا اگر اینو بکشی بیاری بیرون، دوباره اینو نمیتونی void کنی. خب ببین حالا در ادامه تو الان void فرم هم یاد گرفتی، اینکه این چجوری کم میشه. وقتی بیرون باشه دیدی کم میتونی، هنوز تا تداخل ایجاد نکرده با قطعه، میتونی سالیدش کنی، میتونی voidش کنی. ولی وقتی دیگه داره قطعه کم میشه و تداخل ایجاد کنه و اون قطعه رو قطعه فرمز ما کم میکنه، دیگه قابلیت تبدیل به سالید شدن رو نداره. خب این در حقیقت کل موضوع void forms من بود که اینا رو شما گفتم و گشبوری ها رو هم بهتون گفتم. دیگه موضوعی نمونه که بخوام بهتون توضیح بدم. اگر سوالی چیزی داشتین پایین این ویدیو برای من کامنت بذارید، حتما بهتون جواب میدم و امیدوارم که یادتون نره ما رو سابسکرایب کنید و دنبال کنید کانال ما رو. شما رو تا جلسه آتی به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.